فهمیدی چی شد؟ من وسطش طنز میام که شما داره چیز کنه. نه این پیرن مال این پیرن همین مال ایانه، بین 2x لارج. خواه آفرین، بریم بخرین. آره گوش کن. آیسان اسلامی گفت نه کسخلم، نه نرین نخرین، برین اونجا دوباره بگو یعنی چی؟ بس دیگه با چی بس باید بکنم؟ پس دزدی بکنم؟ تبلیغ کردم. آره وسط پیام بازرگانی بود. حالا برگردیم. نکنه و مطلب آخر نکنه یه موقع به پدر مادرت بگی نمیدونم تو از تکنولوژی نمیدونی، وای خستم کردی. پدر دوست من نمیدونم تهرانی بوده، حالا میگم تهرانی چون ما شمالی از بچه شهرستانیم دیگه. آره بده اینجوری بگم که شهرستانی ها چون بیشتر از تهرانیان اونا با من بهتر بشن. این چه سیاست خارکسته ای هم من. آفرین.